کوتاهی ما در زمینه کسب محبت خدا برمیگرده به اینکه معرفت ما ضعیف. حالا از این بیانات قرآنی و روایات اینا میفهمیم یه چیزی هست به نام محبت خدا که خیلی ارزش داره. اگه کسی داشته باشه خدا یه همچون فضائلی بهش مرحمت میکنه. چی؟ اگه از اینجا شروع کنیم که معمولاً برای تعریف کردن ها حقیقتاً از همین جور شروع میکنند. اول مصادیقی را که میشناسند افراد اونا را بررسی میکنن که این چه ویژگی هایی داریم. اینجا که میرسیم با اینکه خیلی واضح به نظر میرسه مطلب، میبینیم پیچیدگی های زیادی وجود. خیلی باید دقت کنیم تا بتونیم یه تعریف روشنی به دست بیاریم. حالا این مصداق ساده‌شو که همه داریم. بهترین مصداق محبتی که میشناسیم محبت پاک، اینا محبت مادر به فرزند، محبت برادر به برادر، دوستی به دوست. این چجوره؟ مادر که محبت داره بچه‌شو دوست می‌داره یعنی چی؟ اولش اینه که وقتی محبت داره خیلی بهش توجه میکنه. چیزی رو که دوست نداره بهش توجهی هم نمیکنه. کار نداره هست یا نیست. بعد دوست داره که نزدیکش باشی. من کسی رو که دوست داره مادر بهش بخواد بچه‌ش بغلش بگیره. مادر وقتی بچه‌ش رو ببینه تو بغل میگیره یه آرامش دیدم. برعکس وقتی از بچه جدا میشه نگران. در بحث‌های عقلی و اینا این چیزهایی میگن که خود تعجب آورم هست. میگن اصلی ترین محبت در انسان حب ذاته. اصلی ترین محبت اینه که هر کسی اول خودش رو دوست می‌کنه و همه چیز دیگر رو برای خودش میکنه. این بحث‌ها اونقدر کش پیدا میکنه به یه جای ظریفی میرسه که خیلی سوال برانگیزه. ما واقعا وقتی خدا رو دوست می‌داریم واقعا خدا رو دوست می‌داریم یا خدا رو دوست می‌داریم چون به ما نعمت میده؟ نعمت رو دوست می‌داریم چون لذت می‌بریم ازش. پس اونی که اصالتاً دوست می‌داریم لذت خودمونه. میشه آدم یه جوری بشه که خدا رو چون خداست دوست بداره که اگر نعمت هم نمیداد دوستش میداره. نه بالا نمیداره، بلکه اگه خدا برو جهنم هم ببره دوستش